چون تیغ به دستاری مردم نتوان کشت، نزدیک خداوند بدی نیست فراموش. این تیغ نه از بهر ستمکاران کردند، انگور نه از بهر نبیذ است بچرخوشت. از این گردیب بر آن نازنین را، ز اشکم آب بربندم زمین را. کنون در آتش و در اشک و در خون، بیرفتم زی جهان پر درد بیرون. شنیدم که باشد زبانی سخن، چو الماسی بران و تیغ کهن. سخن بفکند منبر و دار را، ز سوراخ بیرون کشد مار را. هر چند که رنگ و روی زیباست مرا، چون لاله و چون ثور بالاست مرا. معلوم نشد که در طرب خانه خاک، نقاشی ازل بهر چی آراست مرا. هر که بدکاری کند ناگه نهد بر خاک سر، هر که بد عهدی کند ناگه دهد بر باد جان. هر آنگه که گویی رسیدم به جای، نباید ز گیتی مرا رهنمای. چنان دان که نادانترین کس تویی، اگر پندی دانندگان نشنوی. اگر عیبی کسی از کس شنیدی، چنان کن آن سخن هرگز ندیدی. هر آن کس عیبی مردم با تو گوید، بدان با دیگران عیبی تو جوید. بدی گرچه کردن توان با کسی، چون نیکی کنی بهتر آید بسی. پندم چی دهی نخست خود را، محکم کمر ز پند در بند. چون خود نکنی چنان که گویی، پندی تو بود دروغ و ترفند. عقل شمع است و علم بیداری، نفس خواب و هوس شبی تاری. پند و وعظ از کسی درست آید، که به کردار خوب و چست آید. بدخواهی کسان هیچ به مقصد نرسد، یک بد نکند تا به خودش صد نرسد. من نیکی تو خواهم و تو خواهی بدی من، تو نیک نبینی و به من بد نرسد. هر کی او بد دل است و بدکار است، گرچه زنده است کم ز مردار است. عیب کسان منگر و احسان خویش، دیده فرو کن به گریبان خویش. آینه روزی که بگیری به دست، خود شکنان روز مشو خود پرست. هر کی گوید عیب تو اندر حضور، می نماید راحت از ظلمت به نور. بندگی از خودشناسی شد تمام، نیست مردی بی ادب صاحب مقام.